بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله رفتی ندیدی بعد تو حرمت شکستند دستان حیدر را میان کوچه بستند یا رسول الله یا امام الرحمة یا سیدنا و مولانا انا توجهنا استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا. هر کسی صدای منو میشنوه، هر جا میشنوه صدا بزنه. یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا ابا الحسن یا امیر المؤمنین یا علی ابن ابی طالب، من همان شیر خدا هستم ولیکن موسفید. ای زمان مرتضی را داغ زهرا پیر کرد. یا علی ابن ابی طالب یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا. یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا فاطمة الزهرا یا بنت محمد یا قرة عین الرسول یا سیدتنا و مولاتنا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا. یا وجیهة عند الله اشفعی لنا عند الله. یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها المجتبی یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا. یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا ابا عبدالله
يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله. حسین جان یا ابا عبدالله، همه با هم بریم کربلا، در خونه امام حسین متوسل بشیم. افتاده ای روی زمین و سر نداری، در این بیابان یک نفر یاور نداری، از بس جراحت بر تنت جا خوش نموده، یک جای سالم در همه پیکر نداری. خدایا به حق امام حسین از شیعیان امیرالمومنین رفع گرفتاری کن. با من بگو پیراهن و عمامت کو، بگذر از این انگشت و انگشتر نداری. یا حسین ابن علی ایها الشهید یا ابن رسول الله، یا حجت الله علی خلقه، یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا، یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا ابا الحسن یا علی ابن الحسین، یا زین العابدین یا ابن رسول الله، یا حجت الله علی خلقه، یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا، یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا ابا جعفر یا محمد ابن علی ایها الباقر یا ابن رسول الله، یا حجت الله علی خلقه، یا سیدنا و مولانا. همین که زهر اثر کرد مرد با خود گفت، هشام هرچه که بود از یزید بهتر بود. یا باقر العلوم آقای ما، یا حجت الله علی خلقه، یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك إلى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا، یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. یا ابا عبدالله یا جعفر ابن محمد ایها الصادق یا ابن رسول الله، یا حجت الله علی خلقه،
یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا الحسن یا موسی بن جعفر ایها الكاظم یا ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا استشفانا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا الحسن یا علی ابن موسی یا امام رضا ایها الرضا یا ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا جعفر یا محمد بن علی ایها التقی الجواد یا ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا الحسن یا علی ابن محمد ایها الهادی النقی یا ابن رسول الله قربون اون آقایی که بزم شراب بردنش خواستن بهش بی احترامی کنن من کشته بی حرمتی بزم شرابم من کشته بی حرمتی بزم شرابم با آن که نبسته لب چوبی دهنم را ای آقای من یا علی النقی بزم شراب بردنت ولی کسی با چوب خیزران به لب و دندان شما نزد ایها الهادی النقی ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفانا و توسلنا بك الى الله
و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها الزکی العسکری ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الی الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وصی الحسن والخلف الحجة امام زمان ایها القائم المنتظر المهدی مولای من امام زمان من آن سفر کرده که صد غافل دل همراهم هر کجا هست خدایا به سلامت دارش مولای من برا مریضا دعا کن ای امام زمان مردممون جامعه‌مون رو به تو سپردیم ای امام زمان همه با تضرع با توجه امام زمان رو صدا بزنیم یا وصی الحسن والخلف الحجة ایها القائم المنتظر المهدی یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بک الی الله آقای من امام زمان من ما شما رو در خونه خدا واسطه قرار دادیم و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا سادتی و موالی انی توجهت بكم ائمتی و عدتی لیوم فقری و حاجتی الی الله و توسلت بكم الی الله و استشفعت بكم الی الله فاشفعوا لی عند الله و استنقذونی من ذنوبی عند الله فإنكم وسیلتی الی الله شما بزرگواران وسیله نجات من نزد خدایی و به حبکم و به قربکم ارجو نجاتا من الله من به دوستی شما به تقرب به شما امید نجات دارم و به حبکم و به قربکم ارجو نجاتا من الله فكونوا عند الله رجایی یا سادتی یا اولیاء الله صلی الله علیهم اجمعین ولعن الله اعداء الله ظالمیهم من الاولین والآخرین آمین رب العالمین. نسألك اللهم و ندعوك
بمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين صلواتك عليهم والأئمة المعصومين من ذرية الحسين عليهم السلام وباسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. هر کسی صدای ما رو میشنوه، مخصوصا اگر نوجوان‌ها، بچه‌ها، کودکان اگر میشنون، اونها هم آمین بگن. خدایا به حرمت محمد و آل محمد فرج امام زمان برسان. خدایا تو رو به محمد و آل محمد قسمت میدیم، ما رو مورد پسند امام زمان قرار بده. خدایا به محمد و آل محمد قسمت میدیم، رهبر عزیز ما رو حفظ کن، مردم ما رو، جامعه ما رو از همه بلیات، از همه مریضی ها، آفات، آهات حفظ بفرما. خدایا خداوندا تو رو قسمت میدیم به خوبانت که در این سختی ها، در این گرفتاری ها به مردم ما آرامش، طمأنینه، سکینه عنایت بفرما. خدایا این مریضی ها رو، این سختی ها رو مایه توجه ما به خودت قرار بده، مایه تقرب ما به خودت قرار بده. ما رو در این امتحانات و در این ابتلاها سربلند بیرون بگردان. اونهایی که در این مریضی ها از دنیا رفتن، خدایا اونها رو در جوار خودت و در فسیح جنت خودت اسکان بده. اونهایی که الان در بستر بیماری هستند، تو رو به خوبان درگاهت، به پیغمبر و فرزندانش، به 14 معصوم که امشب وسیله قرار دادیم، اونها رو شفا عنایت بفرما. اللهم اشف کل مریض، اللهم اشف کل مریض، اللهم اشف کل مریض. این ویروس منحوس رو و این مریضی رو از همه شیعیان امیرالمؤمنین، از همه مسلمان ها و از همه انسان های روی کره زمین دور کن. خدایا در این گرفتاری ها ما به یاد مردم مظلوم خوی، مردم زلزله زده خوی هستیم. خدایا اونها رو کفایت کن، مسلمان های مظلوم هندوستان رو به دادشون برس و اونهایی که دشمنی میکنن با مسلمان ها، دشمنی میکنن با انسانیت، در رأس اونها آمریکا و اسرائیل، اونها رو نابود کن. اونهایی که در این بیماری میخوان دل ملت ما رو خالی کنن، عمل هکره های اسرائیل و آل سعود، اونهایی که از خارج از کشور پمپاژ تبلیغاتی میکنن، خدای قلم های اونها رو بشکن، دهانهاشون رو خرد کن برای شفای همه مریضا. هر کسی صدای ما رو میشنوه، همه عزیزان که در این آستان مقدس امامزاده قاضی الصابر فرزند زین العابدین حاضرن، برای شفای همه مریضا، مخصوصاً بیماران این بیماری کرونا، بخوانید سوره حمد و صلوات بر محمد و آل محمد.